سلام بچه‌ها، چطورید؟ امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه و خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از کانال لرن ادیت. اگه تا حالا کانال ما رو سابسکرایب نکردید، با بهتون بگم که محتوایی از پریمیر، فتوشاپ و برنامه دیگه عکس و ویدیو براتون میذارم که اگه به این محتوا علاقه دارید خوشحال میشم از من حمایت کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. و بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو که توی این ویدیو قرار بریم ساوند افکت هایی که توی ویدیوها استفاده میشه که چجوری باید توشون از پریمیر استفاده کنیم به ویدیومون اضافه کنیم. و من 303 تا ساوند افکت آماده کردم که میتونید برید تو تلگرام که لینکش رو توی دیسکریپشن این ویدیو و توی بیو کانال گذاشتم، میتونید برید توی کانال و این فایل رو دانلود کنید که یه فایل زیپه. اگه اونو از فایل فشرده خارج کنید 303 تا از بهترین ساوند افکت هایی که استفاده میشه که یوتیوبرهای بزرگ ازش استفاده میکنن و توی ویدیوهای مختلف استفاده میشه رو بهتون آموزش دادم که چجوری اضافه کنید و چجوری ازشون استفاده کنید. پس اگه این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و توی قسمت کامنت ها برای من نظرتون رو بنویسید. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. خب بچه‌ها، وقتی فایل رو از کانال دانلود کردید و وارد کامپیوترش کردید، یه همچین فایلی در اختیار شما قرار داره که اگر این شکلی نبود برای شما آیکونش یا حتی اگه باز نشد، باید حتما برید از سایتی مثل صاف‌نماداش یا سایت‌های دیگه که معتبر هستن این برنامه به نام وینرار که این فایل ها رو از حالت فشرده خارج میکنه رو دانلود کنید. یادتون باشه وینرار رو پایینم می‌نویسم احتمالاً و اینو حتما دانلودش کنید و با اون برنامه باید اینو از حالت فشرده خارجش کنیم. حالا چجوری باید این کار رو انجام بدیم؟ من چون ویندوز 11 نصب کردم شاید یه مقداری منو فرق کنه ولی اصل کار همونه، شما متوجه میشید خودتون. یه راست کلیک روی همین برنامه بکنید، روی همین آیکون بکنید که حالا احتمالاً برای شما این وسطا تو این منو براتون باشه اون گزینه، ولی برای من اینجا باید بیام روی وینرار و از اینجا اکسترکت هیر رو بزنم. احتمالاً برای شما همون تو اوایل منویی که باز میکنید یه گزینه اکسترکت هیر هستش. روی گزینه اکسترکت هیر که کلیک بکنید همین گزینه‌ای که من الان انجام دادم براتون انجام میده. وقتی من این فایل رو از حالت فشرده خارج میکنم یک فولدری برای من ایجاد میکنه به نام افکت صوتی که من اینو بازش کنم میبینید که مقدار زیادی که تعدادشون 303 تا هستش اینجا برای من. بذارید من بزرگش کنم. برای من افکت صوتی هستش که میبینید خیلی تعداد زیادی اسم هر کدوم هم نوشته که به غیر از اینا 3 تا فولدر دیگه هم هستش که یکیش انیمالز صدای حیوانات هستش به نام مثلا کت که گربه میشه یا مثلا شیر، صداش رو زیاد کنم، صدا شیره و مثلا صدا صدا گرگه، صدا قررش گرگه و از این موارد. یا یه دونه هستش ترانزیشن که صداهایی که توی ترانزیشن استفاده میشه، مثلا گلیچش خودش ببینید یه دنیای گلیچه. همین یکیشو باز کنم، یه گلیچ فضایی طور داره. این یکی مثلا بیام تو گلیچ تیویش، یه گلیچ تلویزیونی داره یا مثلا نویزش رو من باز کنم. اینا دیگه بهترین افکت هایی که موجوده دیگه. من خودم خیلی افکت بیشتری هم هستش اما اون افکت هایی که به کارتون میاد رو من جدا کردم و توش هستش این ترانزیشن. و یه دونه دیگه هم هستش که من بازش کنم تو متوجه بشید، مثلا صدای جمعیت اینا هم نیاز میشه، صدای جنگل، صدای راه رفتن تو برگ، صدای اقیانوسه و از این موارد. حالا اینا رو باید چجوری ازشون استفاده بکنیم؟ وقتی وارد برنامه پریمیر بشیم، الان برای مثال من یه چیزی وارد میکنم، یکی از اون صدا رو استفاده میکنم تا متوجه بشید. الان من یه دونه فوتیج با 2 تا صدایی که از تو همون فولدر هستش رو وارد کردم. من فوتیج رو میارم توی تایملاینمون، صداشم قطع کنم. یه طبیعتی هستش، یک صدایی توی همون صدایی که صدای مکان مثلا راه رفتن اینا بود رو من وارد کردم. صدای جنگله که وقتی صدا رو وارد میکنیم میزودش میکنیم ببینید با مکان میخونه. شما میتونید این صدای مدلی استفاده کنید. مثلا الان صدای جنگله که استفاده شده میخونه با فضا و این مثلا یه عنوان صدا بود. من یه صدا اول ویدیوی خودم استفاده میکنم که بیشتر یوتیوبرها هم استفاده میکنن. یک صدا انگار مشتیه که اول ویدیو
میاد که حالا به این ویدیو نمیخونه ولی من تو همین ویدیو آموزش رو میدم. این صداشو میبینید اینجا، از اینجا صدا شروع میشه، میزون میکنید از همینجا شروع میشه. شروعش با یه مشی شروع میشه، حالا به این ویدیو نمیخونه، من صرفا دارم آموزش رو میدم. بقیه ساوند افکت هم همین جوریه، شما هر جایی که نیاز داشتید میتونید برید ببینید ساوند افکت رو، ببینید هر کدومشون چجوریه، اونا رو استفاده بکنید در موقعی که نیازه، موقعی که مثلا یه افکت فانی قراره بیاد، موقع اصلا همین اول ویدیو، موقع ترانزیشن ها میتونید ازشون استفاده بکنید و همین مثل این جنگل و خیلی راحت همون شد. آموزش خیلی زیادی نداره، فقط اینکه باید فایل از حالت فشرده خارج دانلودش کنید، حالت فشرده خارج کنید و هر جایی که نیاز بود استفادهش بکنید. تموم شد و رفت به همین سادگی. خب بچه‌ها اینم از این ویدیو. خیلی راحت یاد گرفتیم که چجوری این ساوند افکت‌ها صوتی رو دانلود کنیم و ازشون استفاده کنیم که لینک کانال تلگرام توی دیسکریپشن همین ویدیو و بیو پیج هستش که میتونید برید توی اون کانال و این فایل رو دانلودش کنید و ازشون به راحتی استفاده کنید. و اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم بزنید و توی کامنت ها برای من نظراتتون رو بنویسید و تا ویدیو بعدی فعلا.